به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل دوم. تکنیک‌های رایج در روانشناسی تاریک. ترغیب. ابتدا باید به تشریح مفهوم ترغیب یا قانع سازی بپردازیم. وقتی از مردم درباره مفهوم ترغیب سوال می‌کنیم، غالباً در مورد تبلیغات و آگهی‌هایی که در رقابت با هم افراد را تشویق به خرید محصولات خود می‌کنند، صحبت می‌کنند. عده‌ای دیگر نیز این عبارت را به واسطه رقابت نامزدهای انتخاباتی برای جمع‌آوری رأی بیشتر درک می‌کنند و از طریق دادن وعده‌های مبنی بر تغییر شرایط موجود آن را تشریح می‌کنند. هر دوی اینها نمونه‌هایی از ترغیب به شمار می‌روند، چرا که در هر دو نمونه فردی به واسطه انتقال یک پیام سعی بر تغییر و یا تأثیرگذاری بر طرز تفکر افراد دیگر دارد. وقتی از مردم درباره ترغیب سوال کنید، متوجه نگرش منفیشان به این واژه خواهید شد. آنها غالباً به فرد کلاهبرداری می اندیشند که تلاش می کند بر عقاید و باورهایشان تأثیر بگذارد و آنقدر به این کار ادامه می دهد تا در نهایت آنها را مجاب کند. با این حال ترغیب همیشه مفهوم تاریکی ندارد و گاهی در زمینه‌های مفید و سودمندی همچون کمپین‌های ترک اعتیاد از آن استفاده می‌شود. پورلوف ترغیب را به عنوان فرایندی نمادین تعریف می‌کند که در آن فرد یا افرادی با ایجاد ارتباط با اشخاص سعی می‌کنند تا دیگران را متقاعد کرده و نگرش یا رفتارهایشان را از طریق انتقال یک پیام در فضایی بی‌طرف و شرایط تصمیم گیری آزادانه تغییر دهند. در فرایند ترغیب، افراد تصمیم نهایی را با اراده آزاد خود اتخاذ می کنند. حتی اگر ترغیبگر با استفاده از روش‌های متقاعد کننده مختلف سعی بر ترغیب آنها به انتخاب موضوعی خاص کرده باشد، در این فرایند باز هم همه افراد آزادند تا راه خود را با اراده خود انتخاب کنند. دستکاری روانی. دستکاری یا اعمال نفوذ روانی چیست؟ این کتاب به عنوان یک راهنما برای درک مفهوم دستکاری عمل می کند و این کار را با تکیه بر مفاهیم مربوط به دستکاری روانشناختی انجام خواهد داد که به عنوان ابزاری برای تاثیرگذاری اجتماعی و تغییر نگرش سایرین شناخته شده است. افراد کنترلگر منافع خود را به قیمت از بین بردن منافع شخصی دیگران تأمین می کنند. غالب روش‌هایی که به کار می‌برند فریبنده و استثمارگرانه است. تأثیرگذاران اجتماعی همیشه افراد ناسالم با شخصیت‌های تاریک نیستند، بلکه گاهی افرادی خیرخواه همچون پزشکانند که شما را وادار به ترک عادات ناسالم غذایی خود می‌کنند. در مقابل این افراد دسته دیگر قرار دارند که در راه تلاش برای دستیابی به خواسته هایشان از افراد دیگر برخلاف خواسته شخصی آن افراد استفاده ابزاری می کنند. این عملکرد جزء تأثیرات اجتماعی تاریک به شمار می رود و می توان خطرآفرین و مضر باشد. دستکاری عاطفی نمونه ای از ترغیب ناسالم و تمهیل اجبار بر افراد است. در این حالت فرد کنترلگر اهداف خاصی در ذهن داشته و از روش‌های مختلفی برای سوء استفاده و بهره‌وری از اطرافیان و الغای خواسته خود به آنها استفاده کرده
و از آنان برای رسیدن به هدف نهاییش بهره میبرد. این مسئله اصولاً به باجخواهی عاطفی منجر می شود. افراد سوء استفاده‌گر برای اینکه دیگران را مجبور به انجام کار مد نظر خود کنند، از کنترل ذهن، شستشوی مغزی و ارعاب بهره می‌جویند. ممکن است سوژه فرد کنترلگر مایل به انجام کار مد نظر کنترلگر نباشد، اما به خاطر باجخواهی یا هر روش دیگری که فرد کنترلگر روی او پیاده کرده است، راه دیگری به جز تن دادن به خواسته او نیابد. اکثر افراد کنترلگر فاقد احساس دلسوزی و همدلی نسبت به دیگران هستند و به همین خاطر با انجام اعمالی نظیر آنچه گفته شد مشکلی ندارند. سایر کنترلگرها تنها می‌خواهند به هدف نهایی خود دست یابند و اهمیتی نمی‌دهند که در این مسیر چه کسی ناراحت شده یا آسیب می‌بیند. به علاوه این دسته از افراد کنترلگر از ورود به یک رابطه سالم نیز هراس دارند، چرا که اعتقاد دارند دیگران آنها را قبول ندارند و در زندگی خودشان نمیپذیرند. سایر افرادی که رفتارهای کنترلگرانه شبیه به این دارند نیز آنها را به زندگی خود راه نخواهند داد. غالباً افرادی که شخصیتی کنترلگر دارند نمی‌توانند مسئولیت اعمال، مشکلات و زندگیشان را بر عهده بگیرند. از آنجایی که این افراد کنترلگر نمی‌توانند نسبت به این مسائل مسئولیت پذیر باشند، از روش‌های دستکاری ذهنی استفاده می‌کنند تا دیگران را مجبور به پذیرش تقصیر اشتباهات خود کنند. باجخواهی عاطفی یکی از پرکاربردترین تکنیک‌ها در این زمینه است. این امر درست در لحظه‌ای رخ می‌دهد که فرد کنترلگر شروع به ایجاد احساس گناه یا دلسوزی در سوژه خود می‌کند. این دو احساس به این دلیل انتخاب می‌شوند که قدرتمندترین احساسات انسان هستند و به احتمال زیاد سوژه را وادار به پیروی و انجام خواسته فرد کنترلگر خواهد کرد. افراد کنترلگر با برانگیختن حس دلسوزی یا احساس گناه قادر به سوء استفاده از سوژه خود خواهند شد و دیگران را وادار به همکاری در مسیر رسیدن به خواسته نهایی خود خواهند کرد. اغلب اوقات فرد کنترلگر نه تنها میتواند موجب ایجاد این احساسات در فرد شود، بلکه میتواند میزان و اندازه این احساس دلسوزی یا حس گناه را در فرد سوژه در مقیاسی شدیدتر از جو حاصل از شرایط موجود کنترل کند. این بدان معناست که این افراد قادرند احساسات شما را به گونه‌ای دستکاری کنند که احساس گناه حاصل از ترک کردن یک میهمانی دوستانه به احساس گناه حاصل از حاضر نبودن در یک جلسه اداری تبدیل شود. باجخواهی عاطفی یکی از تکنیک‌های مورد استفاده افراد کنترلگر است. یکی دیگر از تکنیک‌هایی که بسیاری از کنترلگرها در آن موفق عمل کرده اند، ایجاد حس مجنون انگاری در سوژه است. این تکنیک بر پایه ایجاد شک و تردید در فرد سوژه صورت می‌گیرد، به صورتی که فرد چنان از درون دچار تردید می شود که احساس می کند در حال از دست دادن عقل و دیوانه شدن است. فرد کنترلگر برای ایجاد حس جنون در فرد سوژه عموماً از گونه‌ای از پرخاشگری منفعل استفاده می کند. آنها همچنین ممکن است
به صورت کلامی به حمایت از سوژه بپردازند، اما سپس افعال غیر کلامی از خود نشان دهند که کاملا در تناقض با گفته هایشان باشد. همچنین ممکن است فرد کنترلگر عمدن تلاش به تضعیف برخی فعالیت‌ها و اعمال فرد سوژه کند، آن هم درست در حالی که خود علنا رفتار و اعمالی مشابه با فرد سوژه از خود نشان می‌دهد و اگر بر حسب اتفاق فرد سوژه متوجه این تضاد شود، فرد کنترلگر با فریب، توجیه و نفی واقعیت سعی بر نجات خود از غرق شدن در این وضعیت خواهد کرد. یکی از بزرگترین مشکلات مربوط به افراد که دست به کنترل و دستکاری عاطفی میزنند این است که این افرادی گاهی موفق به درک نیازهای سایر افراد نمی‌شوند و به مرور توانایی راضی کردن آنها و یا حتی اهمیت دادن به نیازهایشان را از دست خواهند داد. البته این مسئله دلیلی برای توجیه رفتار و اعمال آنها نیست، اما کنترلگرها اغلب به منافع سایر افراد توجه نمی کنند و یا این مسئله دغدغه آنها نیست. به همین خاطر نیاز سایر افراد برای سوء استفاده بهتر از آنها در اولویت این افراد قرار نمی گیرد. به همین خاطر بدون احساس گناه و یا عذاب وجدان به دستکاری عاطفی سایرین می پردازند. همین موضوع جلوگیری از فرایند دستکاری عاطفی را دشوار ساخته و همچنین به طور منطقی توضیح می دهد که چرا افراد کنترلگر باید هرچه سریعتر برای نجات خود انجام این عمل را ترک کنند. ایجاد روابط دوستانه طولانی مدت و مثبت برای افرادی که دست به چنین کاری می‌زنند دشوار خواهد شد، چرا که افرادی که با آنان وارد رابطه می‌شوند مدام احساس می‌کنند که مورد سوء استفاده این افراد کنترلگر واقع شده اند و نمی‌توانند به آنها اعتماد کنند. این مشکل همچنین در قدم‌های اولیه ایجاد رابطه به چشم می‌خورد. از طرفی فرد کنترلگر نمی‌تواند متوجه نیازهای طرف مقابلش شود و از طرف دیگر آن فرد نمی‌تواند پیوند عاطفی مناسب با فرد کنترلگر ایجاد کرده و یا به او اعتماد کند. تفاوت ترغیب و دستکاری. همانطور که پیشتر گفته شد، ترغیب را میتوان به عنوان فرایندی نمادین تعریف کرد که در آن فرد یا افرادی با ایجاد ارتباط با اشخاص سعی می‌کنند تا آنها را متقاعد کرده و نگرش یا رفتارهایشان را از طریق انتقال یک پیام در فضایی بی‌طرف و شرایط تصمیم گیری آزادانه تغییر دهند. دستکاری یا اعمال نفوذ روانی ابزاری برای تاثیرگذاری اجتماعی با هدف متقاعد کردن افراد به تغییر دیدگاهشان است. ترغیب از این روی با دستکاری تفاوت دارد که در آن سوژه مختار است آزادانه تصمیمی اتخاذ کند. فردی که دست به ترغیب دیگران میزند از روش‌هایی برای تاثیرگذاری بر قربانی خود به صورتی خاص استفاده خواهد کرد، اما در نهایت اتخاذ تصمیم نهایی به عهده خود فرد قربانی خواهد بود. در دستکاری ذهنی افراد کنترلگر از روش‌های اعمال نفوذ خاص خود برای فریب قربانیان و مجبور کردن آنان به انجام عملی برخلاف میل باطنیشان استفاده می کنند و قربانیان تن به انجام خواسته آنان خواهند داد، چرا که احساس می کنند چاره‌ای جز این ندارند. روش‌های دستکاری احساسی.
بمباران عاطفی. بمباران عاطفی یکی از روش‌هایی است که افراد کنترلگر معمولاً در برخوردهای اول با قربانیان خود از آن بهره می‌برند. این روش شامل بیان شدید، غیر منتظره و قوی احساسات مثبت نسبت به فرد سوژه است. در این روش فرد به صورت غیر منتظره و ناگهانی شروع به ابراز شدید احساسات مثبت عاطفی به فرد قربانی خود می کند. این مسئله ممکن است در ابتدا کمی ضد و نقیض و گیج کننده به نظر بیاید. شاید برایتان سوال پیش بیاید چرا اگر هدف این فرد آسیب زدن به فرد مورد نظر است در ابتدا با قربانی خود شدیداً عاطفی و مثبت برخورد می کند؟ علت این است که هدف وسیله را توجیه می کند. فرد کنترلگر با این عمل باعث ایجاد حس اعتماد، محبت و تحسین عمیقی از سمت فرد قربانی به خود می شود و همچنین موضوع ایده‌ای پشت روش بمباران عاطفی است. بر اساس تحلیل‌های صورت گرفته از جانب فرد کنترلگر، میزان استفاده از بمباران عاطفی و سوژه‌هایی که قرار است به واسطه این عمل کنترل شوند، اساس کار دستکاری عاطفی را تعیین می‌کنند. یک سوژه تنها بی‌پناه که بیشتر از سایرین خواهان کمک و دلداری است، تحت بمباران عاطفی شدیدتری از سوی کنترلگر قرار می‌گیرد، چرا که کنترلگر می‌داند که چنین فردی با این شرایط بیشتر خواهان و پذیرای این روش عاطفی است. به مرور هرچه فرد قربانی بیشتر تحت تاثیر این عواطف قرار بگیرد، تلاشی که فرد کنترلگر برای ایجاد و ابراز احساسات مثبت می کند کمتر خواهد بود. تشریح روش بمباران عاطفی 2 درس مهم در مورد دستکاری عاطفی به ما ارائه می دهد. درس اول آن این است که ماهیت پنهان دستکاری عاطفی در آن به خوبی نشان داده می شود. تصور کنید که بخواهید به جنبه منفی بمباران عاطفی پی ببرید. خب این آقا با من خیلی مهربان بود و باعث می شد احساس خیلی خوبی داشته باشم. بسیار بعید است پس از گفتن چنین جمله‌ای زنگ خطری مبنی بر امکان مورد سوء استفاده قرار گرفتن برایتان به صدا در بیاید. کتابی که در دستان شماست مثالهای فراوانی درباره این مسئله که چطور ممکن است چیزی که در ظاهر مثبت میرسد نتیجه منفی در پی داشته باشد و به شما ارائه خواهد داد. دومین درس مربوط به دستکاری عاطفی که میتوان از طریق روش بمباران عاطفی به آن پی برد. این است که چگونه دستکاری عاطفی متناسب با هر وضعیت میتواند به صورت منحصر به فردی طراحی شده و شکل بگیرد. کنترلگران با تجربه با آزمایشات پنهانی که روی افراد متعددی در طول تاریخ انجام داده اند، مطالب زیادی درباره ظرافت‌های این کار آموخته‌اند. به همین ترتیب آنها درست می‌دانند که در هر شرایطی باید از کدام روش دستکاری عاطفی چه مدت زمانی و با چه شدتی استفاده کنند. همدلی قابلیت قرار دادن خود به جای شخص دیگر و درک عواطف و احساسات شخص اوست. شخص همدل کسی است که میتواند در درجات خاص و متفاوت به حدی با افراد رابطه برقرار کند که آنها قادر به
ابراز احساسات واقعی و عمق خود باشند. اینکه افراد همدل این توانایی را از کجا کسب کرده اند هنوز برای بسیاری از افراد مشخص نیست، اما شمار زیادی بر این باورند که همدلی یک استعداد ذاتی است و از طریق DNA منتقل می شود. در مورد نحوه عملکرد آن باید گفت همه چیز در جهان با انرژی الکتریکی بسامدزایی می کند و اینطور به نظر می رسد که افراد همدل قادر به درک و دریافت تغییرات انرژی الکتریکی در اطراف خود هستند. اشخاص همدل عموماً افرادی مهربان، با محبت، دوست داشتنی، دلسوز و با ملاحظه نسبت به احساسات سایر افراد تلقی می شوند. با این همه احتمالاً شگفت زده می شوید اگر دریابید که یک فرد همدل بودن نیز می تواند جنبه‌ای تاریک به خود بگیرد. جوهره همدلی به خودی خود تضمین می کند که بسیاری از افراد تحت حمایت و کمک افراد همدل قرار گرفتند. به علاوه این موضوع را هم باید مد نظر گرفت که افراد همدل بیش از دیگران جهان اطراف خود را درک می کنند و به همین علت نیز مشکلات خاصی در برخی از حوزه‌های زندگی گریبانگر آنها خواهد شد. جنبه تاریک افراد همدل این است که احساساتشان قابل کنترل نیست. ممکن است فکر کنید که آنها به خوبی احساساتشان را تحت کنترل دارند، اما حقیقت این است که این افراد مدام درگیر تلاش برای کنترل احساساتشان هستند. گاهی اوقات ممکن است به همین علت دچار افسردگی شوند، چرا که با شدت و قدرت زیادی قادر به درک و احساسات و به ویژه ناراحتی دیگران هستند. در این شرایط تشخیص احساسات خود از احساسات دیگران برایشان دشوار شده و نیاز دارند فرد همدل دیگری را بیابند که احساساتشان را برای او ابراز کنند. افراد همدل ممکن است هنگامی که در معرض انرژی الکتریکی منفی قرار دیگران واقع می شوند و تلاش می کنند تا خود را با آن وفق دهند، مقادیر زیادی از اطلاعات مربوط به این بار منفی را در خود ذخیره کرده و در نتیجه دچار خستگی، پریشانی روانی شوند. این که می‌خواهند از همه چیز سر درآورده و آن را درک کنند، به مرور موجب سردرگمی و خستگی بیش از حدشان خواهد شد. اصولاً این افراد به طور ویژه‌ای در معرض انرژی منفی هستند و با توجه به روحیاتشان به شدت از این مسائل ناراحت می‌شوند. پس منطقی است زمانی که احساس می کنند انرژی منفی اطرافیانشان است، دچار خستگی شوند. افراد همدل به این دلیل که افرادی مهربان و با محبتند و همیشه به ذات خوب انسانها باور دارند، اغلب تحت استثمار افرادی که از وجدان بهره کمی برده اند قرار می گیرند. افراد همدل ذاتاً بخشنده و مهربانند و به همین خاطر کسانی را به خود جذب می کنند که همیشه از آنها بهره می برند و در عوض چیزی به آنها باز پس نمی دهند. یک فرد همدل بلافاصله پس از آن که متوجه شود که رکب خورده و مورد سوء استفاده قرار گرفته، دچار افسردگی عمیقی می شود. از آنجایی که همدلی باعث می شود بیش از دریافت تمایل به بخشیدن به دیگران داشته باشید، افراد همدل اصولاً به سلامت روانی و بدنی خود توجه نمی کنند و آن را نادیده می گیرند. این افراد تحت فشار احساسی شدیدی قرار می گیرند و اغلب همین موضوع
به طرف تاریک ماجرا بدل می شود، چرا که اصولاً فراموش می شود که باید به این افراد نیز توجه شده، به آنها اهمیت داده شده و از آنها مراقبت شود. یک فرد همدل تمام بیرحمی‌های جهان را دیده و تجربه کرده است و به همین خاطر اینکه خودش را به طور کامل وقف یک فرد کند برایش بسیار دشوار است. آنها یک بخش کوچک از قلبشان را برای خودشان نگه می‌دارند تا اگر در آینده مورد خیانت واقع شدند هنوز چیزی برایشان باقی مانده باشد. آنها به خود اجازه نمی‌دهند که عمیقاً عاشق شوند، چرا که از آن حجم از عشق هراس دارند و می‌ترسند که آمادگی پذیرش آن میزان از احساسات را نداشته باشند. همدلها افراد فداکار و از خودگذشته‌ای هستند که روزانه تحت فشار اطلاعات حسی فراوانی قرار می‌گیرند و به همین خاطر اغلب احساس می‌کنند بار سنگینی را به دوش می‌کشند. آنها کمک به دیگران را هدف و وظیفه خود در زندگی می‌دانند، اما این نگرش بار سنگینی بر دوششان می‌گذارد، چرا که نمی‌توانند به همه کسانی که با آنها ملاقات می‌کنند کمک کنند. آنها ترجیح می‌دهند که نگرانی‌های فرد دیگری را بر دوش بکشند و آن فرد را ناامید نکنند، حتی اگر با این کار به خودشان آسیب وارد شود. اگر این افراد بخواهند که از جنبه تاریک شخصیتی خود دور بمانند، باید بیاموزند که همه افرادی که در زندگی با آنها برخورد می‌کنند و را به خود مقدم ندانند، همچنین باید به دیوارهای دفاعی قلب خود هر از چند گاهی اجازه باز شدن بر روی فرد خاص را داده و درک حس عشق را به قلبشان هدیه کنند. برد فرایند و روند برد ساده و سرراست است، اما انجام آن اغلب راحت نیست. علتش هم این است که طرز فکر بسیار متفاوت‌تری از آنچه اکثر ما در مواجه با اختلاف نظرها داریم می‌طلبد. علاوه بر این، همانطور که در ادامه مطلب خواهید دید، پیروی از این روند به صبر و خودداری نیاز دارد. وقتی از این روش پیروی کنید، راه حلی که میابید مسلماً برایتان خوشایند خواهد بود. پیروی از این روش رضایتمندی رو به افزایشی از روابط شما به ارمغان خواهد آورد. قدم اول، هوشیار باشید. به جای بی‌توجهی به تفاوت‌هایتان با طرف مقابل، آنها را به خوبی بشناسید. بدانید که هر گونه بی‌توجهی به این مسئله باعث خواهد شد که این اختلاف نظرها شادی و رضایت را از روابطتان خارج کند. لطفاً هوشیار باشید، چون مادامی که شما با حفظ ادب و احترام این تفاوت‌ها را مدیریت کنید، به واسطه داستان این تفاوت‌ها فرصتی فوق‌العاده برای عمیق‌تر کردن رابطه‌تان با طرف مقابل به شما داده خواهد شد. قدم دوم، عصبانیت را کنار بگذارید. وقتی که یک یا هر دو طرف رابطه عصبانی باشند یا احساساتشان جریحه دار شده باشد، همکاری و مساعدت برای هر دو فرد بسیار دشوار است. وقتی احساس عصبانیت می کنید، چقدر امکان دارد که با صبر و حوصله به حرفهای طرف مقابل گوش دهید؟ وقتی احساساتتان
جریحه دار شده چقدر امکان دارد که به دنبال یک نتیجه برد و مسالمت آمیز باشید؟ مسلماً برای دستیابی به شرایط برد باید ابتدا از شر عصبانیت خلاص شوید. قدم سوم، با نگرش برد رفتار کنید. این بدان معناست که شما وظیفه دارید که راه حلی بیابید که برای اختلافات و تفاوت‌های هر دو طرف رابطه کارساز باشد. یعنی وقتی راه حلی باعث برد شما و باخت طرف مقابلتان می شود، خود شما نیز نباید آن را بپذیرید. باید بگویید که به دنبال سازش و مصالحه‌ای نیستند که در آن یک طرف بازنده و طرف دیگر برنده محسوب شود. شما باید متعهد شوید که فقط راه حلی را بپذیرید که در آن هر دوی شما برنده باشید و هیچ کدام بازنده به شمار نیاید. قدم چهارم، با دقت گوش کنید. نگاه دقیقی به جزئیات مهم و مورد نیاز بیندازید. احتمالاً همین الان هم می‌دانید که چطور برنده شوید، اما باید بدانید که چطور طرف مقابلتان نیز برنده خواهد شد. چطور امکان دارد که به یک شرط برد دست یابد. وقتی تنها راه پیروزی خود را می‌دانید و از چگونگی پیروز شدن طرف مقابلتان اطلاعی ندارید، باید به دقت گوش دهید تا اطلاعات مربوط به این مسئله را به دست بیاورید. وظیفه شما تنها همین است که بدون قضاوت و پیش داوری گوش فرا دهید. این بدان معناست که هر دوی شما بدون توجه به خواسته ها و ارزش های فردیتان به خواست طرف مقابل گوش دهید. وقتی اطلاعات مورد نیاز را به واسطه این گفت و شنود بی‌طرف به دست آورید، آماده یافتن یک راه حل برد برای مشکلاتتان هستید. قدم پنجم، فکر بکر ناگهانی. حال بدون دخالت‌های عاطفی و با نگرش برد آماده‌ای تا یک راه حل مناسب برای اختلافتان بیابید و کاملا متوجه باشید که این برد برای هر دوی شماست. کاری که در قدم پنجم انجام می دهید این است که فکرتان را روی هم بریزید و اجازه دهید که افکار بکر و ناگهانی مناسب با شرایطتان به ذهنتان خطور کند.